سلام، اومدیم با یه قسمت دیگه از سری کلاهبرداری خرید و فروش ماشین. این قسمت می‌خوایم در مورد حواله‌های ماشین با آقای امیر جوانمرد صحبت کنیم و ببینیم که تو بحث خرید و فروش حواله چه مدل کلاهبرداری اتفاق میفته که از تجربه امیر استفاده کنیم و اون رو انجام ندیم یا انجام بدیم که سرمون کلاه نره. خب امیر جان، برای خرید و فروش حواله باید چیکار با عرض سلام خدمت بینندگان عزیز. مسعود جان، حواله خرید خودرو جوری است که تو بازه‌های زمانی متفاوت شرایط تو شرکت‌های متفاوت. 2 تاست دیگه حواله ایران خودرو سایپا نه دیگه. دیگه الان خب مثلا خودروهای چینی هم هستش، خودروهای وارداتی هم هستن آها. حواله‌هاش. خود ایران خودرو سایپا خودروهای وارداتی مثلا سایپا چانگانو داره، نمیدونم ایران خودرو لاماریو داره. این خودرو هم هست، ولی خب معمولا ما وقتی در مورد حواله خودرو صحبت می‌کنیم حواله ایران خودرویی، چون ایران خودرویی سود خوبی میده، معمولا قیمتش هم مناسب‌تره. درست. اکثر مردم طلب این حواله هستن چون قیمتش مناسب و هم سود خوبی میده. به درد هم یعنی سرمایه‌گذاری می‌خوره هم 80 استفاده. 90% خرید و فروش حواله ها مربوط به حواله‌های ایران خودرو. 100%، یعنی تو شاید هم بیشتر، بازار اونجا. 90% مربوط یعنی به 10 تا 9 تاش بر محصولات ایران خودرو. آره، دقیقاً. خب. سایپا چون که سود خوبی نمیده این درست. زمینه. خیلی کم پیش میاد حواله‌های سایپا سود بدن. به خاطر اون درست. خرید و فروش نمیشه. درست. و چینی هم خب کم و بیشه فلانه. یه تایمی می‌بینی سود میده، یه تایمی سود نمیده، بعضی موقع ضرر میده. این خیلی ریسکیه. آره، وارداتی هم که هنوز ما چیز وارداتی درست حسابی ندیدیم. این هیچ نظمی نداره، هیچ درست. داستانی نداره. پس ما میریم سراغ همون ایران خودروییه درسته. که بحث عمده ما رومونه، بحث بیشتر معاملات رومون هستش. ایران چند مدل چیز داریم؟ کلاهبرداری داریم، یعنی تو طبق تجربه دسته‌بندی کردی چند مدل به اصطلاح دسته‌بندی کلاهبرداری داریم تو حواله؟ ببین نیا کن، ما اولا این قضیه اول دو دسته کلی داره. یکی فروشنده حواله هستیم، دومی خریدار حواله یعنی هستیم. تو هر جفتش کلاهبرداری رخ میده، یعنی هم 100%. طرف به عنوان پوزیشن خریدار هم میتونه کلاهبرداری کنه، هم تو پوزیشن فروشنده میتونه بله بله. کلاهبرداری. ببین چون که از نظر ایران خودرو و دولت خرید و فروش حواله غیرقانونی. این اخباری هم که میگم مال امروزه، مال دیروز هم حتی. الان دفترخونه‌ها اجازه ثبت حتی وکالتنامه برای حواله نداره. ندارن، یعنی انجام نمیدن. پس اساساً خرید و فروش حواله غیر در مجاز. دم یه چیز غیرقانونیه. آره، یعنی مثلا شما شکایت کنی اول میگم آقا شما چرا این کارو کردی؟ خودت هم مجرم. آره، خود داستان داری، چرا این کارو کردی؟ حالا فرض مثال مردم ایران عشق خلاف دارن، یه عشق ذره خلاف ندارن، داستان اینه دنبال که سودن. آره دنبال سودن و بازارم خب انقدر محدود و اینا دیگه مجبورن بیان آره دیگه. بله. یه سری حالا به خاطر حالا تو فروش اون کلاهبرداری کمتره. چرا؟ قدرت عمل دست شماست. شما نظم یعنی بیشتر به اصطلاح کلاهبرداریه تو خرید از حواله. آره، یعنی از جانب خریدار اتفاق میفته، نه پوزیشن از خریدار. نه، فروشنده است که میتونه بیشتر کلاهبرداری کنه. آها. چرا؟ مثال میگم، شما الان یه حواله میخری، با فرض اینکه سفته گرفتی از طرف، وکالتنامه گرفتی، درسته. اقرارنامه گرفتی، همه این کارا رو کردی، ولی طرف میتونه راحت همین حواله رو به شخص دیگه‌ای هم بفروشه. آره چون ثبت جایی نداره به که ثبت اصلا به کام. 3 نفر بفروشه. بعد آخرتر هم خودش بره اون حواله رو تحویل بگیره. اون ماشین خودش بره تحویل بگیره. یعنی خب اینقدر رو چون حواس. خب چون که الان ایران خدا از کجا بدونه شما خب وکالتنامه دادی مثلا مسعود ساسانیان بیاد این این ماشین رو بگیره. الان یه سوال دارم. الان وقتی اینقدر قضیه از ابتدا به ساکن رو حواس، بله خب مثلا من میخوام یه حواله یه پژو پارس بگیرم، بله. خب مثلا چه می‌دونم یه حاشیه سود بیشتر از 100 150 تومن نداره که. نه خب دیگه. اصلا میصرفه من وارد این بازی بشم؟ من در درجه اول میگه به خریداران توصیه میکنم حواله نخرید. نه. چرا؟ چون که میگم توش خیلی، نه اینکه مثلا حواله از خواهرت بخری، برادرت، پسر خالت، پسر آدمای دایی. خیلی نزدیک. آره خیلی نزدیکه، اصلا نرید دنبال وکالت زدن و داستان.
یا درست. اینکه یه آدم مطمئن بگیری، یعنی آدمی بگیری که واقعا قابل اعتماد. چون که چون طرف ماجرا خیلی رو هواه. آره خیلی رو میگم شاید نمیدونم من بحث پس گزینه اول اینه که اصلا با غریبه به هیچ عنوان معامله نکنی. نکن. حواله نخرید نفروشید. نه اینکه میام طرف یه نزدیک باشه. برگی به شما رو کنه که شما بتونید اعتماد کنید. این مثل چیزی اینکه که تو الان داری تو حواله میگی خب میدی رک میگم انگار مثلا فکر کن ماشین داری یارو ماشین به نامونه شما پولو پولو دادی دادی بهش. بهش حالا اینم یارو میگه آقا لطف من میکنه بعدا ماشینو ماشینم میزنه تحویلت میده میزنه به نامت. دقیقا همینه. دقیقا همینه آره. آره سفته ببین طرف میتونه شما سفته میگیری از طرف میتونه سفته رو بذاره اجرا ولی ولی تا بیفتی تو شکایت بازی آره دیگه. دیگه به قول معروف اومدی 100 تومن سود کنی میبینی بعد از 2 سال 500 تومن هم ضرر کردی. آره طرف اذیتت در نهایت شما هر کاری کنی طرف ایران خودرو اولین شخصی که خب ماشین رو اونی داد که ثبت نام کرده. آره حتی اس هم برای اون میره اون از همه شما زودتر مطلع میشه که الان ماشین رو تحویل میده الان ماشین تو نمایندگی قابل تحویله. خب پس به خاطر همین باید خیلی آشنا باشه خیلی حالا با فرض اینکه یک نفرم رفت حواله خرید، باید به این دقت کنه که سفته بگیره. سفته بگیره وکالتنامه بگیره اقرارنامه هم بگیره و حالا بعد از اون بیاد پولو پر کنه و اون پول طرفم بهش بده. درست. خب بقیه مدل کلاهبرداری تو این داستان چیه؟ بقیه موقع فروش هم فروشنده هم مثلا چجوری میتونه به شما مثلا فروشنده چجوری میشه سرش کلاه میره من خب یه حواله دارم خب بفروشم از من سفته میخوان از من اقرارنامه وکالتنامه و میخوان اقرارنامه میخوان تو این اقرارنامه و وکالت و یه قولنامه دستی ممکنه وسط بنویسیم ممکنه یه سری حرفا و داستان رو بنویسن که تو پاچه ما بکنه. یعنی تو پاچه فروشنده. تو پاچه مثلا چجوری میشه من میام سفته میدم میرم یه طرف میره ماشین رو تحویل میگیره میام وکالت تعویض پلاک هم میزنم ماشینم میزنه به نامش بعد میره از طریق سفته شکایت خب اون موقع باید سفته رو بگیره دیگه داره خب میره میگم تعویض پلاک. بعضی چیزا هستش آدم بعضی تو عملی انجام میدادن اینا خب بلده طرف این کار رو است درواسی و اینا. آره رو درواسی میندازه تو داستان میندازه میگه نشد یادم رفت فلانه میندازه درست. یا مثلا تو قولنامه مثلا می‌نویسه آقا ما این حواله رو خریدیم هزینه نقل و انتقال و این داستانا اون داستانا باید خود فروشنده بده ولی خب میگم فروشنده خیلی کمه ولی باید باز حالا مواظب یه باشه. پرانتز باز میکنم، یه سوال کلا جان جدایی میپرسم. این هزینه نقل و انتقال و این ماجراها کلا با خریدار یا فروشنده یک بار برای همیشه بگو. ببین نگاه کن این کار از کی شد نزدیک 2 سال پیش بود این کار اومد که گفتن دفتر خونه ها برن کنار فقط وکالت نامه بدن برای تعویض پلاک ما یه هزینه نقل و انتقال میگیم اول مقاله خیلی پایین اون کسایی که در این حین معامله کردن 2 3 ماه قبل این ماجرا 2 3 ماه بعد این ماجرا تا بیان تعویض پلاک کنن همش تو پاچه خریدارا رفت آها. ولی از یه تایمی بعد نمایشگاهی اومدن چیکار کردن گفتن آقا تو برو این مالیات نقل و انتقال تو پرداخت کن با برگه پرداخت بیار اومده باب افتاد که بعد فروشنده این پولو بده درست. چرا به چه عنوان چون که قبلا شما میرفتی دفتر خونه پول بیشتر رو کی میداد فروشنده میداد درسته. خریدار پول کمتری میداد فکر کنم نزدیک 20% خریدار میداد 80% فروشنده میداد هزینه هایی که داشته الان به خاطر همونم مالیات نقل و انتقال رو گردن چی الان فروشنده. فروشنده ولی خب حالا یه سری تو معامله یا طی میکنن یا زرنگی میکنن از طرف مقابل استفاده میکنن میدونن گردن خریدار پیش‌ورد ولی اینه که فروشنده هزینه بده های نقل و انتقال به طور عمومی با فروشنده است. عوارض شهرداری خلافی نقل و انتقال و الان هم جدیدا این آپدیت سخا گیر داده که باید این بحث طرح‌ها هستش تهران من آها. خلافی که تو تهران منه اونا هم باید چیکار کنه فروشنده. و قبل اینکه نوبت تعویض پلاک بگیرید باید پرداخت بشه صفر بشه درسته. یعنی مثال قبلا طرح‌ها رو نمیگرفتن رو پلاک میمون همینجوری تا طرف یه جا گیر میکرد پرداخت میکرد الان قبل تعویض پلاک باید مثل خلافی و نقل و انتقال و عوارض پرداخت بشه. شهرداری و عوارض آزادراهی پرداخت بشه و تمام این سرفصلایی که تو گفتی همش با فروشنده است. همش درست. از نظر قانونی خریدار فقط چه هزینه میده میره تعویض پلاک نمیدونم 400 500 تومن میگیره ماشین رو به نامش میکنه پول پلاک و هزینه درست.
نقل و انتقالات. پس فقط یه دونه توی یه معامله ماشین فقط خریدار یه دونه هزینه تعویض پلاک داره، بله، بقیه‌اش با فروش است. بله. اوکی. ببخشید داشتی میگفتی دیگه این میشه این آخرین آیتمی که گفتی طرف اون سوفته ها رو بگیره دیگه آره تو دیگه، زمانی برسه. مدارکتون رو بگیرید، قلم‌ها رو بگیرید. اونو چه تایمی باید بگیرید؟ دارن میرن زمانی سر که تعویض پلاک؟ آره، زمانی که میرن محضرخونه و وکالت تمیز پلاک میدن به طرف ما، آها. حتما اونجا بگیر. باید این مدارکش رو بگیر، اقرار و اینا باید و بگیر. یه چیزی هم، یه نکته هم بگم، شما اینو در نظر بگیرید، وکالتنامه فیزیکش به درد نمیخوره. خب شما زمانی که وکالتنامه میدید ثبت میشه، خب طرف میتونه وارد ثبت منش بشه، یه بار دیگه از اون وکالتنامه پرینت بگیره و با اون هر کاری دوست داره. انجام. یعنی شما فیزیک دست شما، فکر نکنید قدرت عملی دارید. خب بعد برن تو سایت لغوش کنن یعنی؟ نه، منظورم که زمان امضا خب تسویه حسابی هست، مدارکی قرار رد و بدل بشه رو باید بشه. درست. نداری فکر نکن من برگه وکالت دستمه، خب تا برگه وکالت رو ندم طرف نمیتونه تعویض پلاک کنه. نه، طرف میره داخل ثبت منش میشه، چون شما وکالت دارید یه دونه هم اس ام اس برای اون میره، اونجا میتونه وکالتنامه جدید رو بگیر. بگیره بدون اینکه حتی به شما مراجعه کنه. خب دیگه غیر از این دیگه نکات به اصطلاح خرید و فروش. دیگه نکته خاصی به ذهنم نمیرسه. ولی اولین چیز اینه که اصلا سمتش نریم. آره، حواله کنسله به نظر. سعی کنید نه فروشنده بفروشید ولی کسی که خریداره باید از آدم آشنا بگیره. فروشنده هم باهاشون بفروشه راحت تره دیگه، که 100%. 4 روز دیگه اون من بلا سرش. پیشنهادم اینه. حالا یکی میگه نه من سفت و سخت میشستم، من فعلا من ریسک میکنم، اون دیگه دست خودشه. ولی این داستان مثل اون میگن چک سفید امضا، من میگم نه، انگار پولتو دادی دست یارو، یارو دلش میسوزه به تو 4 پولو روز پس دیگه آره. میده، دلش نمیسوزه تو یا رو مثال میتونه. خوبی زدی، پول تو کامل میدی یارو قراره 3 روز دیگه بدون هیچ مدارکی عشقی بیاد بنام کنه. آه یه واقعا همچین آقا، چیزی. واقعا میگه الان یارو تعریف میکرد، یارو دلال بود، دلال حواله بود. من این حواله داشتم، بعد این حواله رو داشتم میفروختم، دلاله گفتم آقا من سفته نمیدم. گفت ببین فلانی، ما سفته هم ازت بگیریم هیچ کاری نمیتونیم کنیم، قدرت عمل دست داره. گفتم چه جوری؟ گفت ببین من مورد داشتم، سفته گرفته بودم، وکالتنامه گرفته بودم، صلحنامه گرفته بودم، بعد به یکی دیگه فروخته بود زنه، دوباره از اون وکالت به اونم دوباره وکالتنامه داده بود، صلحنامه داده بود، ولی سفته نداده بود. بعد خودش ماشین رو گرفته بود زده بود به نام پسرش، شت. 2 تا پول ماشین گرفته بود، تازه ماشین هم زده بود به نام پسرش. پسرش. ولی میگه چون ما سفته داشتیم رفتیم شکایت کردیم تونستیم ماشین رو بگیریم. ولی اون یکی رو نمیدونه الان چی جوری شده. ولی باز میدونی چه تو داستان میافتید. یعنی دقیقا. مثلا شما بگن 1 میلیارد پول رو میخوای بدی به خاطر چقدر؟ 150 تومن 100 تومن. تهش. 100 تومن تهشه. حواله 100 تومن. سود حواله. آره. ثبت نام بکنید. قرعه کشی ثبت نام کنید. بگیرید برای خودتون. آره بگید برای خودتون. ولی اینکه بخواید حواله بخرید اینجوری داستان. بیفتی توی بازی کثیفیه. آره دیگه، من خواهر برادر داشتم به مشکل خوردم. طرف برادر چندین سری به اسم خواهرش نوشت، نزدیک 20 سری پیش من نوشتم. نوشت به اسم خواهرش، 21مین سری براش 207 درآمد. داماده گفت ماشین نمیدم. چون کد ملی خواهره بود، همینجور خواهره، داداشی هیچ کاره موندش. حتی یه شیرینی هم به داداشه ندادن. بابا تو 20 بار اومدی به اسم این ماشین نمیشی 21 مان نه درآمد. منظور اینه که دستش به جای بند نیست دیگه. اوکی. تو ایران خودرو هم اولین گزینه‌ای که شما تیکشو میزنی میگه آقا خرید و فروش حواله غیر مجاز. تمام شد. این چیز واقعیه. نکته دیگه نیست. نه، فقط اینکه حالا باز دوستان عزیز سوالی در مورد خرید و فروش حواله دارید تو کامنت ها ازمون بپرسید. دست شما درد نکنه. خواهش می‌کنم. خسته نباشید.